سلام دوستان، امیدوارم حالت خوب باشه. من دارکل هستم. امروز با یه ویدیوی متفاوت اومدیم که قرارمون این بود که زیر آخرین پستی که داخل اینستاگرام آپلود میکنم سوالایی بپرسید یا انتقادایی بکنید که داخل یه ویدیو داخل یوتیوب بهشون جواب بدیم یا بهشون گوش بدیم، حتی اگه انتقادی باشن. خب روز ما اون فرا رسیده. اول از همه من سوالایی رو جواب میدم، یعنی سوالایی رو جمع کردم اینجا که زیاد پرسیده شده بوده و دیگه همشون رو داخل همین اول ویدیو جواب میدم. من محمد رضا هستم، 21 ساله، متولد 18 اردیبهشت 1397. اولین بار در بیمارستان نمیدونم چی در کویت چشم به جهان گشودم. اوکی، این مقدمش بود برای اینکه میخواستم فقط سوالا رو جواب بدم. الان میریم سراغ سوالات اصلی و انتقادی که ازمون شده. فقط این که از بیشترین لایکی که خورده تا به پایین. اوکی، خب از اولین سال شروع میکنیم. چرا از کامیونیتی اینقدر جدایی و همکاری با بچه ها خیلی کم داری؟ خیلی سال سختیه. خب اینکه یه طوری بگی که به اون طرف بر نخوره، یه طوری بگی که به این طرف هم بر نخوره، یعنی کسی که پرسیده به کسی که لایک کردن، 154 نفر لایک کردن کامنتشو، بر نخوره. گیم واسه من همینطوری در حد یه علاقه است، یعنی زیاد به این توجه نمی کنم که من برم با این پلی بدم، با آقای فلان پلی بدم، با آقای بهمان پلی بدم، با خانم فلان، خانم بهمان آشنا دارید دیگه، کلا میدونی منظورم. من علاقه ندارم واقعیتش، و اینکه گیم برای من در حد اینه که خودم ازش لذت ببرم کافیه واسم، چون وقتی من لذت ببرم از گیم و درست اونو اجرا کنم مخاطبم هم لذت میبره، بس مخاطبم بعد این درک کنه که من علاقه ندارم به پلی دادن با کسی دیگه. ولی اینطوری هم نیست که مثلا بگم اگه کسی به من بگه با من بیا پلی بده، من بگم نه، من مثلا با تو پلی نمیدم، تو کی هستی اصلا. نه، اینطوری هم اصلا نیست. من فقط خودم علاقه ندارم که برم به کسی بگم بیا با من پلی بدیم. واقعا امیدوارم بد نگفته باشم یه وقت کسی بد متوجه بشه. در ضمن اینجا یه چیزی هم من فراموش کردم بگم، من خوزستانی هستم از ماشهر. اینو بعد بهش اضافه میکردم که اصلیتم واسه کجاست، که اینجا رایکا پرسیده بود. سوال بعدی که پرسیده، اگر استریمر نمیشودی دوست داشتی چه کاره بشی؟ من خیلی دوست داشتم دستیار راننده کامیون میشدم داخل جاده. این چون داداشم دوست داشت که خود راننده بشه، برادرم علیرضا، ولی منم خیلی دوست داشتم که دستیار باشم. زیاد حالا به رانندگی علاقه ندارم، ولی دوست دارم که دستیار باشم و کیف کنم، مثلا نگاه کنم دور و برم. این خیلی لذت بخشه واسه من. به نظرت چقدر به موفقیت نزدیک شدی؟ اصلا میدونی تا چه حد پیشرفت کنی میتونی اسمشو بذاری موفقیت؟ خب واقعیتش من دوست ندارم به یه موفقیتی برسم و جایی رو واسه خودم تعیین کنم که اینجا نقطه موفقیت منه، چون فکر میکنم که بعدش اتفاق خوبی قرار نیست بیفته اگه اینطوری بشه. واسه همین ترجیح میدم که موفقیتم بی نهایت باشه و همینطور که دارم میرم یعنی این برای من موفقیته که من اینقدر برم تا بمیرم. تمام. نظر دروجه به تیم ایکس‌ری چیه؟ فرهاد و سامسابری و مهدی ویلیدن و حمید استفان و بابام و بابات و بسید همه رو نخواستیم بنویسی ها کلن دیگه. خوب شد تیمشون بیشتر از این نیست، وگرنه همه شونو مینوشتی ها. چرا به خاطر مخاطبات باشون پلی نمیدی؟ چون اون گیم بی نظیری میشه و در آخر دوستت دارم بهترینی. خیلی ممنون جواد جان. من در کل نمیتونم بشم دونه دونه واسه بچه ها بگم، ولی اگه بخوام درباره در وصف تمامشون بخوام بگم، تمامشون بچه ها گلیان و امیدوارم موفق باشن. قطعا نیاز داره کامیونیتی ما به تیم خوب که بتونه سر بلند کنه پرچم. احسنت و تبارک الله. چرا داخل یه تیم نمیری برای مسابقات، مسابقه یا اسپانسر؟ خب من واقعیتش دنبال یه تیم خیلی خوب میگردم، یعنی من انتخابایی داشتم داخل تیمام که فکر میکردم که درسته، باید اینطوری پیش بره، یعنی باید اینطوری باشه بهتره. از نظر من اینطوری بود. حالا اینطوری که دارم میگم که یه چیز داخل نظر من بود که حالا مهم نیست حتما بگمش.
ولی به نظر من الان اینطوریه که یه تیم خوب نیازمنده، یعنی من بعد اونقدر سطح پلیرم بره بالا که یه تیم خوب به تورم بخوره. اینطوریه. تا حالا چیت زدی؟ خب بذار من یه اعترافی بکنم. واقعیتش من حدوداً 10 میلیون، 10 میلیون چیه؟ 100 میلیون بیشتر نمیدونم. خیلی زیاده داخل GTA توی یکی از اکانتام پول دارم. آخرش هم نتونستم جزیره رو بخرم. یه جزیره رو برده بود بلد نبودم بخرمش. فقط کشتیه رو خریدم. چرا مثل خیلی قبلها دیگه فورتنایت پلی نمیدی؟ بی خیال پسر، فورتنایت خدایش دیگه گیم من نبود. یعنی من بازی های فرست پرسن دوست داشتم و فورتنایت اون نبود که میخواستم، اما بازی باحالی بود در حدی که لذتی بردیم ازش دیگه. بس دیگه، غیر از گیمری و استریمری کار دیگه ای هم این روزا انجام میدی؟ بله بله، من مقداری پیاده روی میکنم، مقداری ورزش میکنم، مقداری باشگاه میروم. در کل تصمیم گرفتم یکم از گیمه یک کوچولو فاصله بگیرم، به کارهای دیگه داخل زندگیم برسم، چون دیدم زیاد دارم محو گیمه میشم و در حد علاقم نگهش دارم، اینطوری ازش لذت بیشتری میبرم. یه لحظه، یه دعوایی شده زیر کامنت ها. اوه ولیش کنیم، اصلا نمیخونمش. حس نمی کنی ویدیوها یکم خشکه؟ یکم فان قاطی کنی بهتر نیست؟ ببین، یکی زیرش کامنتی نوشته، خوب نوشته که بسید ویرانش بالاتر اینطوری قیافه هم ببینی. داداش ده هم به وصفش گفته، به وصف اون محمده گفته داداش دارکل ویدیوهاش بیشتر فاز سنگین و گیم پلی داره، به نظرم اگه بخواد فانش کنه با ادیت حل میشه، ولی همینطور وقتی انبات انسانیش آدم میبینه خوابش میگیره. ها آخرش نفهمیدم چرا خوابت میگیره. به هر حال اینکه اول حرفش رو باش موافق بودم، راست میگه. ببین من سبک، بچه بذارید یه قضیه واسهتون روشن کنم، سبک ویدیوهای من اونی نیست که داخل ذهنشون، من لعنتی من پیودی پای نیستم، من مارکو پلایدر نیستم، من اون چیزی که داخل ذهن تو از یوتیوبر، استریمر، گیمر، من اونا نیستم. دارم داخل یه سطحی پلی میدم که بازی جدی میطلبه، بینش سعی میکنم فانش رو قاطی کنم، فان بندازم توش، ولی نمیتونم کلا فانش کنم برات. نمیتونم ویدیوی کال آف دیوتی رو وسط کلمو بزرگ کنم، چشامو بزرگ کنم. اگر چالشی باشه، اگر فانی باشه اون وسط، چرا میشه، ولی داخل بازی وارزونی که من دارم پلی میدم، وقتی من با گیم پلی هم حرفی واسه گفتن دارم، برای چی بیام صورتمو ادیت مدیت کنم، کج کل کنم؟ بچه کلا سبکای متفاوت داخل یوتیوبری، استریمری و گیم پلی گذاشتن از هر چیزی هست. شما میتونید یه جای جدی باشید، میتونید یه جای فان باشید و هر کی یه سبکی رو انتخاب میکنه. من سبکی که انتخاب کردم گیم پلیه و دوست دارم گیم پلی هم دیده بشه. اگر به این فکر میکنید که خب نه تو داری اینو از ما میگیری و نمیخوای فانه رو بهمون بدی، نه اینطوری نیست. میتونید خیلی کسای دیگر نگاه کنید که کارشون فانه و از اونا لذت ببرید. کار من فان نیست، نباید الکی دخالت کنم وقتی نمیتونم اون فانو واردش کنم. شت فاک اپ دارکل، خیلی حرف زدی. فقط کالا بازی میکنی؟ ویدیوهای فان و گیم پلی دیگه؟ Why are you What? Why are you gay? واقعا اینطوری خونده میشد؟ گی اون اوکی بلش کن. من دو سالی هست تو رو دنبال میکنم و دوست دارم با استریمرهای زیادی پلی بدی. همه ما دوست داریم. چرا پلی نمیدی با استریمرهای دیگه؟ برای که ازشون متنفرم.
نه آخه جوابشو داده بودم اول ویدیو. در چه شرایطی به ایران برمیگردی؟ در شرایطی که اعدامم نکنن. ولی کرونا من چجوری بیام ایران آخه؟ کارت عالیه، من بیشتر با شخصیت تال میکنم. این که میگن چیتر بهت گوش نده و با قدرت کارتو ادامه بده. موفق باشی، کارتو با قدرت ادامه بده. دمت گرم پسر. مرسی ایوب 20K. ادخال تویچ هم من اسمشی زیاد دیدم. ممنون ایوب. پرو پلیر خارجی مورد علاقت کیه و دلیل علاقت بهش چیه؟ با اینکه اولین بار چی ازش دیدی که خوشت اومد ازش؟ چقدر سوال زیبایی پرسیدی. سوالی که من دوستش دارم، اما شخصی که من دوستش دارم، پرو پلیر خارجی، استریمر، یوتیوبر مورد علاقه من، البته بیشتر استریمر مورد علاقه من، شراوده. شراود خیلی دوستش دارم، خیلی خیلی دوستش دارم، بازیشو به شدت قبول دارم، درش بازی شوتر فرست پرسن، به شدت بازی این بچه رو قبول دارم. و اولین باری که ازش، یعنی چیزی که باعث شد من دوستش داشته باشم و ازش لذت ببرم، ایمش بود. یعنی موقعی که من ایم این بچه رو میدم، اون موقع پیسی نداشتم، فکرم PS4 هم بودم که میشستم ویدیوهای CSGO رو نگاه میکردم، تازه میخواستم برم روی PC و جبه اینو داشتم که اوه شت عجب ایمی چه حالی میده، بعد رفتم رو PC دیدم اوه چقدر سخته. کم کم تمرین کردم. یکی از دلایلی که من خواستم ایمم خوب بشه شراک بود، به خاطر اینکه از بازی کردنش لذت میبردم و دوست دارم به سطحی برسم که کسی اگر بازی منو نگاه میکنه از بازی کردن من لذت ببره و انگیزه بگیره برای اینکه برسه، یعنی عاشق بازی کردن بشه که بتونه به اون سطح خوبش برسه. مرسی شاد. چرا تبلیغ خودتو نمی کنی؟ چجوری باید تبلیغ خودم کنم؟ یعنی اینکه برم به پیجای دیگه پول بدم بگم پست من آپلود کنید؟ نه نه. یکی میاد داخل اینستاگرام واینر اوکی، پستش وایرال میشه، حالا چند تا پیج دیگه میذارن، خودش هم حالا اون وسط حال میکنه، مثلا میره یه پولی میده میگه اینو برای من تبلیغش کنید. کاری که من میکنم نمیشه تبلیغش کرد، یعنی که حرفه ایش اینه که کارتو تبلیغ نکنی. اصلا برای چی من برم به پیج مثلا چه پیجی بگم، پیج مانستر یه پیج خیلی بالی هم از اطلاعات عمومی من دوستش دارم، بکنم مانستر بود اگه شما نکنم مانستر داتی همچین چیزی، IRE همچین چیزی بود. من برم مثلا به این پیج الان پول بدم یا پیج گیمینگ پول بدم بگم که پست منو آپلود کن؟ نه، کار من این نیست. اگر ریاکت بود مثلا، حالا شاید یکی بره پول بده بگه که اینو برای من آپلودش کن، برای من پستش کن، من مثلا تبلیغ برام بشه، ولی کار من نیست. کاری که من انجام میدم نمیشه این کار داد، یعنی میشه این کار انجام داد ولی درست نیست کار انجام میدم. یعنی دیوونه تو، برای چی بری گیم پلی تو تبلیغ کنی؟ اگه گیم پلیت خوب بود قطعا میومدم میدیدنش. اعصاب ندارم. هیچ سوالی، فقط خیلی عشقی. چاکرتم به مولا. اوکی سوری نمیشتی بود داداش گوز نکنیم. خانوادت چقدر به تو این زمینه کمک کردن؟ مالی، انرژی، وقت ها، نه دور نیدم، وقت، تشویق و غیره. سه نقطه یعنی غیره. خیلی خوب، هیچ کدام. من نه پدرم علاقه به گیم داره، خودش بازی میکرده موقعی که بچه تر بوده، یعنی موقعی که بچه تر بوده یو اول فرد موقعی که کوچیک بوده و نوجوانی بیش نبوده بازی میکرده، ولی خب بعدش دیگه حالا کلن بیخیال شده چون دیده چیز داخلش نیست. خب اون زمان هم بهتره که واقعا چیز داخلش نبوده و کلن علاقه نداره. این تنها جایی که پدرم برای گیم برای من خرج کرد، من پدرم میرفت بیرون حالا با دوستاش، بعد یه CD واسه من آورد، مال پلی استیشن 3 بود، سی دیشو آورد، من پلی استیشن 3 رو داشتم،
سیدیشو برد واسم که استفاده کنم. پس 2011 بود، من اینقدر اینو بازی میکردم که حالا بعدش مال دوستش بود، میرفت پسش میداد به دوستش، دید من خیلی دارم پلی میدم اینو، پس بازی میکنم ازش، مثلا همش چسن بازی میکنم، خیلی دوست دارم بازی رو، ذوق میکنم وقتی سی دی رو دوستش میگیره میاره. یه روز من گفت که بیا بریم برات سی دی رو بگیرم. اون روز به جرئت میتونم بگم بهترین روز زندگیم بود، واقعا بهترین روز زندگیم بود. و اینکه رفتم سی دی رو گرفتم، اومدم خونه بازی کردم، لذت بردم. اون یه نقطه شروع بود واسه من وقتی رفتم خریدم اون سی دی رو. بعد از چند وقت فکر کنم بعدش چیز 2012 بود اگه اشتباه نکنم، 2012 بود یا 2014 که جام جهانی شد، 2014 بود فکر کنم جام جهانی شد، که یه بازی فیفا داد مخصوص جام جهانی بود، فقط تیمای ملی داخلش بودن، تیم فوتبال داخلش نبود. من رفتم اونم گرفتم، اونم بازی کردم و دیگه از اونجا بود شروع کردم کم کم گیم پلیشن 3 درایور اومد. بعدش هم دیگه رفتم بتلفیلد رو گرفتم، اون یه نقطه شروع بود. پس الان که فکر میکنم بعد از این همه توضیحی که دادم، خواسته یا ناخواسته من تشویق شدم به گیم، یعنی اگر خودشون هم نمیخواستن ولی یه جوری منو تشویق کردن. نباید میگفتم هیچ کدوم، پس مالی هم نمیتونم بگم نه، برای اینکه من یه پس 2011 گرفتم، پس شده، انرژی هم داشته، انرژی هم بهم داده، پس من اصلا بیخیال این سال آره، همش آره. من دانشگاه نرفتم ولی رشته‌ای که داخل دبیرستان انتخاب کردم رشته انسانی بود. متاسفانه با اون چیزی که داخل ذهنم بود کاملا متفاوت بود و هیچ ربطی به اون چیزی که من دنبالش بودم نداشت. من تا کلاس سوم دبیرستان بیشتر نخوندم، پس علاقه ای هم به درس ندارم. سلام محمد، من میخواستم مسیر استریمر شدن رو شروع کنم، میخواستم یکم از تجربیاتت هم تو راه کالاف هم استریمری بهم بگی. اول از همه من باید بگم که اگر اومدی داخل ببین، دارم روک بهت میگم دیگه، ناراحت نشی وقت تون یه عده وقتی این حرف بهشون میزنی خیلی سری ناراحت میشن و میگن تو در مورد ما چی فکر کردی، ما اینطوری نه. بس بذار بهت روک بگم، اگه دنبال اینه که یه درآمدی ازش در بیاری، یه پولی ازش در بیاری، برگرد سر جات بشین، نیا اینجا رو کثافت نکش. جدی دارم بهت میگم، چون به اندازه کافی داره این قضیه میاد خودش داخل استریم ایران، پس تو کامیونیتی ایران کلن. پس به نظرم اگه دنبال اینی سخت در اشتباهی و ضربه میخوری ازش، خب بهت قول میدم ازش ضربه میخوری. اما اگر علاقت گیمه و دوست داری بیایی که لذت ببری از گیم بازی کردن، ولکام عزیزم، بیا از گیم لذت ببر. یه گیم پلی خوب باعث میشه اون طرفدار، اون کسی که داره نگاهت میکنه لذت ببره و واقعا لذت ببره. این خیلی فرق داره که یه بیننده بیاد داخل استریم یا بیا ویدیوتو نگاه کنه، 4 تا چیه مزخرف یاد بگیره، 6 تا فوش جدید یاد بگیره، بعدش هم در بیاد از اون ویدیو تلفنشو ببنده و یکی ای ولی عجب ویدیویی بود. اینو قطعا میگه، خب میگه مثلا عجب ویدیویی بود، حال کردم. خب ولی تو سایکو طوری باشی، من فقط برای اون معروفیت به علاوه محبوبیت میگم. خب اگه تو فقط میخوای معروف باشی، پس همون یکی رو برو جلو، 6 تا فوش یاد بده، 4 تا چی دیگه هم یاد بده که اوکی باشه دیگه، همینطوری برو جلو. ولی تو دنبال معروفیت و محبوبیت هستی، به نظر من همین کار انجام بده، یه گیم پلی درست سالم تحویل میدی، تموم شد رفت. این باعث میشه که تو خیلی تمیزتر بیای بالا. محمد اگه یه روز از خواب بیدار شی و ببینی یه آدم معمولی هستی، یعنی استریمر نیستی، حاضر بودی از اول شروع به کار کنی؟ یه سوال دیگه در یک جمله زندگیت رو توصیف کن، یعنی از اول
کارت تا الان؟ اول اینکه سوال اولت جواب بدم، 100% 100% که نه، 99% احتمال داشت که آره این کار رو انجام بدم، دوباره شروع کنم. قطعا بار بعدی به یه زبون دیگه استریم میکردم. سال دومت، یه سال دیگه در یک جمله زندگی تو توصیف کن. قابل قبول برای خودم، برای خودم قابل قبول. ازدواج کردی؟ با فکر ازدواج هستی؟ من به شدت آدم ازدواجیم، یعنی آره ازدواج نکردم، به فکر ازدواجم نیستم. شوخی کردم اولش، به فکر ازدواجم نیستم ولی به شدت آدم ازدواجیم. از چند سالگی دوست داشتی استریمر شی؟ واقعتش من اصلا دوست نداشتم استریمر شم، من بیشتر دوست داشتم ویدیومو آپلود کنم. من بازی میکنم، میدونم، میدونی استریم گذاشتن سخته، تو باید حواست به چت باشه، داری بازی میکنی، یه دو مدام بازی نگاه میکنن، بازی لذت ببرن، تو نمیتونی اون ریلکس بودن رو داشته باشی مگر اینکه تایم خیلی زیادی رو استریم کرده باشی. و من دوست دارم که خودم تو خلوت خودم، بعضی وقتا تنهایی هم طوری میشینم پشت پی سی پلی میدم و هیچ حرفی نمیزنم، فقط بازیمو میکنم، همینطوری ساکت بازیمو دارم میکنم. این واسه من لذت بخشتره، میگم گیم علاقه منه و دوست دارم خودم تنهایی انجامش بدم و بعدش ویدیو رو آپلود کنم، هر کی دوستاش نگاه کنه. این چیزی که من دوست دارم و استریم شدن چیزی نیست که من دوست داشته باشم، یعنی اگرم استریم میذارم به خاطر شما دوستانه. خسته نشدی از بس کال اف بازی کردی؟ بله به شدت خسته شدم و همینجا میگم که به زودی دارکلو در یه بازی جدید میبینید. دوستان مرسی از اینکه ویدیو رو تماشا کردید، امیدوارم لذت برده باشید. سوالایی بود که شما پرسیدید، انتقادایی بود که این وسط شما کرده بودید و جوابایی بود که من میتونستم بدم به شما. خیلی ممنون از اینکه ویدیو رو تماشا کردید، امیدوارم که لذت برده باشید. ویدیوی بعدی میبینمتون، خیلی دوستتون دارم.